دوستان، اومدم با آموزش بافت یک لوستر خوشگل و جدید و میدونم که برای شما تازگی داره، تا به حال ندیدین. این تر که من بارها این مدل رو بافتم، موتیفش رو بافته بودم و چیزایی دیگه، بانکه بافته بودم. حالا این بار میخوام لوستر ببافم. برای شروع بافت ابتدا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. این اینجوری نگه میداریم، میبینیم این کمه، کوتاه. 15 16 17 18 19 اینم 20 تا دونه زنجیره. به این صورت یه چنین حلقه ایجاد میشه. به خاطر اینکه بایستی محاسبه بکنیم اون لامپی که میخوام زیرش بزنیم، سر لامپ از زیرش در میاد، از اینجا دیگه از این قسمت بیرون نیاد. احیانا یه وسیله هم که خوب اینو محکم نگه داره. این حدس ما درسته. خب انتهای این زنجیری رو به ابتدا نخ میکشیم، دوتا یکی میکنیم، این بافت ایجاد میشه. برای ادامه بافت 1 2 3 تا زنجیره برای شروع بافت پایه. حالا این دور تا دورشو پایه بلند میبافم، هر چند تا که لازم شد. دیگه شمارش نیازی نیست، تا حدی که این ببین پایه بلند دور تا دورشو پر بکنه. دقت بکنین، اینو به این صورت دور تا دورشو اصلا شماره هم نکردم، تا حدی که این پایه های بلند دور تا دورشو پر کرده. بازم طبق معمول آخری اینو به ابتدای این بافت میام دوتا یکی میکنم، یه چنین بافتی ایجاد میشه. حالا اون مدل ما رو که مد نظر ما هست روی این پیاده میکنم. دقت بکنین دوستای گلم، 1 2 3 این برای کنارشه، برای ارتفاع بافته. 1 2 3 4 میشه چند تا؟ 7 تا. اینو میام 1 2 3 تا رو رد میکنم، اینجا نخ میکشم، دوتا یکی میکنم، زنجیره میزنم. 1 2 3. دقت بکنید، اینو بر میگردونم داخل این فضا. این یه دونه پایه محسوب میشه، 2 پایه، 3 پایه، اینم 4 5 6مین پایه. درسته؟ دوباره 1 2 3 تا زنجیره. دوباره اینو برمیگردونم روی این پایه ها، دوباره یه پایه دیگه میبافم. این میتونم این مدل بهش بگم بافت کجراه. من اسمشو گذاشتم بافت کجراه. اینم 5می، 6می رو هم اینجا میبافم. دقت بکنین، 1 2 پای دوب میزنم، 1 2 روی 3می نخ میکشم. ببینید یک کجراه شده. این 3 تا بافته بودم، 3 تا زنجیره، 4 تا زنجیره شده بود 7 تا.
حالا اینجا 1 2 3 4 4 تا زنجیره میزنم 1 2 اینم 3 روی سومی. ببین حالت دایره دارم میبافم، گرد دارم میبافم. اینجا گاهی اوقات میدونی 2 تا خونه رو 2 تا پایه رو رد میکنی یا 3 تا پایه رو رد میکنی. طوری باید ببافی که صاف بشه. میدونی اینو دیگه بستگی به اون دقت نظر شما داره. چند دور باید ببافیم تا این بافتش تو دستتون بیاد. این دور اول دوم بایستی صاف بشه. خب اینو 4 تا زنجیره زدی، به اینجا وصل کردی 1 2 3. دوباره اینو برمیگردونیم، 1 پایه محسوب میشه، 2 پایه، 3 4 5 اینم 6. ششمی رو ببینین این فضا میندازیم پشت. سعی بکنین برای هر بار بافت این دوری که بافتی اینجوری اینو منظم بکنین. دوباره 1 2 3 3 تا زنجیره زدی، برمیگردونی، تک تک پایه ها رو میبافی. این 3 تا 4 5 اینم ششمی. دوستان من دستمو شستم منتها قبل از این که بیام این بافت شروع بکنم، قبل از این الان دیگه وقت آخرای اسفنده، وقتی که گلدان و اینا رو جابجا بکنی. یه گلدان خریدم، خاک خریدم، یه گل مرغ بهشتی داشتم اونو جابجا کردم با اینکه شستم، ولی اینم بهتون توضیح بدم. 2 پایه دوبل 1 2 روی سومی میکشم، اینجوری میبافم. دقت بکنید همین بافت رو دور تا اینجا بایستی انجام بدم. ببینید اینو به اینجا رسوندم، 1 2 3 4 5 6 تا. حالا به این صورت این وصل میشه. خب حالا اینجا که رسیدم این نخو میبرم عقب، یک 2 3 4 5 6 7 8 میارم به انتهای این بافت کجرا یا کنجش. ببینید قلاب رو فرو میکنم، نخ میکشم، 2 تا یکی میکنم. این دور دومش رو اینجوری میبافم، 1 2 3 4 5 1 دور، اینم 2 دور. دقت بکنین نخ رو میبرم تو این فضا، نخ میکشم، در 3 مرحله میبافم، 1 2 3 4 5. دوباره این 5 تا زنجیره رو میبرم کنج گوشه یا این کنار این بافت کجرا، قلاب رو میبرم نخ میکشم به این صورت. اینو دور تا دورش رو این بافت رو ادامه میدم. در ادامه بافت ببینید یه دونه زنجیره، 2 3 4 5.
اینه که به این صورت بافته بودم برای شروعش، ارتفاع و اون رویشو که 7 زنجیره بود. ببینید انتهای اینو داخل این فضا نخ میکشم، 2 تا یکی میکنم. ببینید یه چنین چیزی شده. حالا برای شروع بافته دور دوم 1 2 3 ارتفاعش 4 5 6 تا 7 تا، اینم 8 تا. این زنجیره رو ببینید تا اینجا اینو بافتم. حالا اینجا شروع میکنم به زدن زنجیره 1 2 3 4 5، اینم 6. خب حالا این فضایی که از قبل ایجاد شده بود، این قلاب میندازیم پشتش، نخ میکشیم، 2 تا یکی میکنیم. ببینید این دور اولش تموم شده. حالا برای شروع دور دوم 1 2 3 4، برای از اینجا تا اینجا هم 1 2 3 4. میام این گوشه، این کنجش که از قلب 2 طرفشو با 5 تا زنجیر وصل کرده بودم، دوباره داخل همون قلاب میندازم، نخ میکشم، 2 تا یکی میکنم، 1 2 3. دوباره یه دونه از اینای دیگه اینجا میبافم، اینو بر میگردونم، یک 2 3 4 5، اینم 6. دوباره 1 2 3 برمیگردونم، این یه دونه پایه بافته بودم، اینم دومی، 3 4 5، اینم 6. یک 2 پای دوبل، ببینید میارم اینجا وصل میکنم به این صورت. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره معمولا باید اینجا وصل بکنم، ولی اگه بخوام دقت بکنید اینجا بهتون توضیح بدم. این یه دونه بافتم برای دور بعد، به جای اینکه اینجا بخوام ببافم، باید هر کجا احساس میکنم که بخوام ببافم تنگ میشه، یا حالتی باید ببافم که تا ببین 1 2 3 دور این بایستی حالت صاف بشه. یعنی این تعداد 1 2 3 4 5 6 7 تا دور بعد، ببینیم بستگی به تشخیص شما داره، طوری ببافین که از 7 تا این تعداد باید بیشتر بشه، حالا 9 تا بشه یا 10 تا بشه، تا حدی که ببینید این روی زمین میذارین اینجوری بشه، صاف بمونه. امیدوارم که منظور منو متوجه شما کرده باشم. خب این 4 تا معمولا میزنیم برای پایه این 2 تا ردیف بافت پایه 6 تایی. عوض اینکه من اینجا بزنم میخوام اینجا بزنم. ببینید
نخ میکشم، دوتا یکی میکنم، 1 2 3. دوستان این خیلی مهمه، این خیلی مهمه، خیلی دقت میخواد. این که یه پای محسوب میشه، دومی رو بافتم، اینم سومی، چهارمی، 5 ششمی پایه رو ببینید، یا اینجا یا این پشت این نخ میکشم یه دونه. بعد از بافتم ببینید اینو پخشش میکنم که ببینید یک دست بشه. 1 2 3 اینو برمیگردونم، یه دونه، این دوتا، اینم سومی، چهارمی، 5 اینم ششمی. حالا 1 2. بعد از هر یه دونه از این بافت که انجام میدم، این بافت کجرا، کج یا مربع الان میگه، یا مستطیل میشه یا لوزی. کجرا ببین این بافت، این حرکتم باید انجام بدیم. 1 2 پای دوبل میندازم اینجا. دوستان این دور دوم به خاطر اینکه این صاف بافته بشه، نظم خاصی در بافتن نداره. در اصل مثلا باید این الان ببین این پای دوب اینجا باید می اومد، ولی من اینجا گذاشتم، میدونم اینجا بخوام بذارم این جمع میشه، بافت قشنگی نمیشه. حالا 1 2 3 4. حالا اینو میارم اینجا، دوتا یکی میکنم، 1 2 3. بهتره من اینو ببافم تا بهتر متوجه بشین، خوب متوجه بشین. 3 تا، اینم 4 تا، اینم 5 تا، اینم ششمی. ببینید 1 2 3 برمیگردونم. در 3 مرحله اینو میبافم. دوباره 1 2 3 4 اینو تو این فضا میندازم. 1 2 3 ببینید بافت رو به همین صورت ادامه میدم. دور دوم تا اینجا رسیده. در ادامه بافت 1 2 پای دوبل اینجا در 3 مرحله اینو بافت میزنم. 1 2 3 4 میام اینجا، اینو وصل میکنم. 1 2 3 دقت بکنید، برمیگردونم. دو پایه، 3 پایه، 4 5 اینم
شیشو میرم که گفتم اینجا میندازم. دوباره 1 2 3 3 تا زنجیره برمیگردونم. این که یک پایه بود. 2 3 اینم 4 5 اینم 6. میام به اینجا وصل میکنم. 1 2 3 4. دقت بکنین دوستان، دور دومم تموم شد. البته یه دور دیگه بایستی باش با زنجیره بهش وصل بکنم. ببینید دور اول 1 2 3 4 5 6 7 تا. دور دوم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا از این کجراها بافتم. در ادامه هم 3 تا زنجیره 1 2 3 4 به این وصل میکنم. 1 2 3 4 5 پای دوبل. میام اینجا در 3 مرحله اینو میبافم. 1 2 3 4 5. انتهای این کجرا نخ میکشم، 2 تا یکی میکنم. این ببینید به این صورت. دور بعدش هم به همین شکل میبافم. منتها بهتون گفتم که طوری میبافم که این بافت من صاف بشه. این 13 تا از این کجرا شد. دور بعد حتما بیشتر میشه تا 3 دور. ببین 1 دور 2 دور 3 دور. یه دور دیگه هم میبافم بعد بهتون نشون میدم. دوستان عزیز نگاه بکنین، این بافت رو تا اینجا ادامه دادم. نگه داره میکشم بالا کاملا ببینید. ببینیم بعد از این بافت ساده دور اولش رو که این کجراه رو زدم 7 تا دونه بود. دور بعد از 7 تا رسید به 13 تا. دور بعدترش رسوندم به 20 عدد از این کجراها. دور چهارم 1 2 3 چهارمم به 26 تا. ببینید اینقدر اضافه کردیم. این کجرا رو که ما میخوایم ببافیم، اگه میخوایم گرد بشه، ببینید این حالت صاف که روی سطح بمونه، فقط این دوره که بافتیم زنجیره ها رو روی اونم به تشخیص خودمونه طوری میبافیم که بافتمون جمع نشه. من اینو بافتم تا به این مرحله رسوندم. حالا میخوام این آواژور از اون حالت صافی در بیاد، به صورتی ببینین گرد بشه، نیم کره بشه یا کلاه مانند بشه. ببینید چه کار میکنم. این بافتشو که شما متوجه شدین، از اینجا که میخوام این بافت رو شروع بکنم 3 تا زنجیره زدم برای ارتفاعش. 1 2 3 4 تا دیگه بهش اضافه میکنم. 3 تا و 4 تا میشه 7 تا دیگه. ببینین از این دور تا 3 دور میخوام اینو ببافم دیگه. این زنجیره ها روی زنجیره ها زنجیره، روی این ببین انتهای یک قسمت از 4 قسمت یا گوشه این کجرا، ببینین این زنجیره رو قلاب فرو میکنم، نخ میکشم، ازش میارم بیرون. 1 2 3 دیگه به تعداد این که 26 تا بود 26 تا کجرا میبافیم، خود به خود جمع میشه. اینو حالا اینجا برمیگردونم. اون یه دونه پایه بود، به حساب میاد 2 تا پایه، 3 پایه،
4 پایه، 5، اینم 6می. دوباره برمیگردونم 1 2 3. قبل از اینکه برگردونم 3 تا زنجیر میزنم. این یه دونه پای محسوب میشه، 2 تا، اینم 3 تا، 4، 5، اینم 6می. حالا حالت به علاوه باید در بیاد. 1 دور نخ. ببینید این دور اول میره پشت قلاب، اینم دور دوم. اینو نگه میدارم. این نقطه بایستی نخ بکشم در 2 مرحله. 1 مرحله، 2 مرحله، 3 مرحله. دوباره 1 2 3 4. اینو میارم کجا؟ اینجا. نخ میکشم، 1 2 3 برمیگردونم. اون 1 پایه بود، 2 پایه، 3 پایه، 4 5، اینم 6. بعد از اینکه بافتم اینو پخشش میکنم اینجا. 1 2 3. دوباره برمیگردونم روشو. یه دونه پایه بافته بودم، 2 تا پایه، 3 تا پایه، 4 5، اینم 6. ببینید اینو دور تا دور همین که گفتم 26 تا بود. روی این 26 تا ببینید به این صورت می بافم و 3 دور این بافت رو ادامه میدم تا این حالت کلاهی در بیاد. دوستان عزیز ببینین اینو تا به این مرحله رسوندم برای بافت. از اینجا ببینین بهتون نشون میدم این شروع بافته. این 1 دور، 2 دور، 3 دور، 4 دور. 4 دور رو به خاطر اینکه این حالت گردی پیدا بکنه بهتون گفتم دیگه باید منظم روی این بخوام ببافم، این کارو نمی کنم. ببینین همینجوری طوری می بافم که این باف هر بار تعدادش بیشتر بشه، ولی از اینجا روی هر کجرای بافت ببینین اینا رو نگاه بکنید منظم روی هم بافتم، نه کم شده تعدادش نه زیاد شده، همون 26 تا کجرای بافت بود تا میرسم به اینجا. حالا اینجا میخوام یه مدل دیگه بزنم و یه نکته رو هم بهتون بگم. ببینید این بافتا رو که من انجام دادم بین اینا رو از اینجا تا اینجا 4 تا زنجیر میزدم، اینا رو ببینید این فاصله رو 3 تا زنجیر زدم به خاطر اینکه این بافتم یه حالت جمع بشه، وارفته نباشه. دقت بکنید این برای شروع بافته. 1 2 3 پای دوبل این تو این فضا میبرم، 1 مرحله، 2 مرحله، اینم 3 مرحله. 1 2 3 میام این یکی کج بافت این کنارشو کنجشو نخ میکشم، یه دونه از این در میارم، بافت رو همینجوری تا آخر ادامه میدم.